ما میتونیم با قدم زدن توی شهر کیفیت‌های کالبدی و اجتماعی شهری رو درک کنیم. توی این اپیزود میخوام راجع به کتاب 20 دقیقه در منهتن صحبت کنم که نوشته مایکل سورکینه. شما میتونین از نشر بان تهیهش کنین که ترجمه امیر یدالله پوره. همونطور که از اسمش معلومه ما قراره که یه پیاده روی 20 دقیقه‌ای با مایکل سورکین داشته باشیم که از خونش که توی محله گرینویچه بریم به سمت محلی که اونجا کار میکنه. چیزی که برای خود من توی این کتاب خیلی جالبه اینه که نویسنده خیلی راجع به المان‌های معماری صحبت نمیکنه. این درسته که توی سرفصل کتاب مثلا ما راجع به پله یا سکوی ورودی یا اون میدون‌هایی که توی شهر وجود داره صحبت میکنیم، ولی چیزی که اینجا بیشتر اهمیت داره اون نحوه تعاملات اجتماعی آدما با هم یا قوانینیه که یک محله و در مقیاس کلی‌تر یک شهر رو داره میسازه و اینکه این قوانین بر اساس رفتار آدما چه تأثیری روی معماری گذاشتن. توی این پیاده روی هم راجع به یه سری مسائل مثل تغییرات فرهنگی و جمعیت نیویورک و به خصوص منهتن که داریم راجع به صحبت میکنیم، اقتصاد، سیاست و زندگی شبانه روزی مردم نیویورک صحبت میشه. پیاده روی ما از ساختمون آنابلی توی گرینویچ ویلج یا دهکده گرینویچ شروع میشه. اول یه توضیحی بدم راجع به مکانی که ما داریم راجع بهش صحبت میکنیم. نیویورک پرجمعیت ترین شهریه که تو ایالات متحده آمریکا وجود داره و از 5 تا بخش تشکیل شده: برانکس، بروکلین، منهتن، کوینز و استاتن آیلند که بین همه اینا منهتن و برانکس سطح توسعه یافتگی و امکاناتی که بهشون رسیده از بقیه بیشتره. گرینویچ ویلج هم یه محله مسکونی توی غرب منهتن که ساکنینش از طبقات متوسط رو به بالا تشکیل میشن. اولین فضایی که ما بهش برخورد میکنیم وقتی که از در خونمون میایم بیرون یا پله است یا راهرو یا آسانسور. ساختمون آنابلی که سورکین داخلش زندگی میکنه یه ساختمون 5 طبقه است و داره توضیح میده که من وقتی از در خونم میام بیرون حدود 72 تا پله رو باید برم پایین، که این داستانان هم یه مقدار حالت خاطره شخصی تعریف میکنه که برای ما ملموس‌تر باشه و املاک هم از قوانین قدیمی نیویورک پیروی میکنه که حالا جلوتر راجع به قوانین جدید و قدیم صحبت میکنیم. وقتی که به پله میرسیم اولین چیزی که ممکنه توجه ما رو جلب کنه عرض پله و اون فضاییه که به ما میده. به طور کلی سورکین داره راجع به این صحبت میکنه که من وقتی که از یه پله‌ای دارم میرم بالا یا میام پایین، به خصوص طبقاتی که بیشتر از 5 تا هم هستن، خیلی ممکنه که دچار سختی بشم، مثل جا بخوام وایسم یه نفسی تازه کنم و اینا، و داره راجع به این صحبت میکنه که توی ساختمان‌های مسکونی نیویورک یه همچین اتفاق خیلی کم میفته، یعنی میزان آسانی که شما بخواید از اون پله استفاده کنین کمه و یه مقایسه هم انجام میده بین پله‌های مسکونی اروپا توی قرن 19 مثل پاریس و وین و نیویورک توی همون زمان. پله هایی که عرض بیشتری دارن، یه شکوه و جلال بیشتری دارن مثل ساختمون های مسکونی یا ساختمون های جمعی پاریس، این امکان به ما میدن که ما بتونیم بعد از هر چند تا پله به یک پاگرد مفصلی برسیم و اونجا مثلا یا استراحت کنیم یا بتونیم با یه آدم دیگه معاشرت کنیم، صحبت کنیم و اون ارتباط اجتماعیمون با طرف مقابل شکل بگیره. یه چیز دیگه که راجع به راه پله های عریض وجود داره اینه که میتونن یه احساس امنیتی توی ما ایجاد کنن. چجوری؟ شما فرض کنید که یه پله رو داریم میریم بالا و به خاطر وسعتش یا به خاطر نوع دستگاه پله‌ای که وجود داره میتونین قدم آدم‌هایی که دارن به سمتتون میان رو ببینین و این باعث میشه اون صدای اسرارآمیز پایی که داره میاد یه مقدار برای شما تعدیل بشه و شما متوجه بشین که چه کسی داره به سمتتون میاد. توی ساختمان‌های نیویورک منتها اینجوری نیست و راه پله‌ها یه همچین حالت عریض و برقراری ارتباط اجتماعی و اینا ندارن. چرا؟ به خاطر اینکه یه سری از مردمی که وارد منهتن شدن افرادی بودن که تنها بودن و یه مقدار از لحاظ بضاعت مالی خیلی نمیتونستن خونه بزرگی بخرن یا اجاره کنن. به خاطر همین رو آوردن به خونه هایی که کوچیک‌ترن و برای اجاره اونا رو استفاده کردن و همین قضیه تنها بودن باعث شد که افرادی که اونجا زندگی میکنن خیلی نخوان که ارتباط اجتماعی با بقیه توی مثلا راهرو یا راه پله برقرار کنن و این قضیه باعث شدش که اهمیتی که به طراحی یک راه پله
اجتماعی داده بشه توی نیویورک خیلی وجود نداره یا کم رنگ تر از بقیه جاها هست. یه دلیل دیگه‌اش اینه که وقتی آسانسور اومد اولویت افرادی که توی نیویورک داشتن ازش استفاده میکردن رفت به این سمت. یعنی شما حرکت اصلی عمودی توی یک ساختمون رو آسانسور قرار میدید. به خاطر همین پله و راه پله میره توی حاشیه و خیلی برای طراحیش انرژی خاصی گذاشته نمیشه و این باعث میشه که پله ها اون کیفیت فضایی که ما الان دنبالش هستیم رو نداشته باشن و صرفا به عنوان یه فضای عملکردی که ما رو از یک لول برسونن به یک لول دیگه، به یه همچین چیزی تبدیل بشن. یه مورد دیگه که اینجا خیلی مهمه و ما باید بهش توجه کنیم، تراکمیه که توی اون محله داره ساخت و ساز شکل میگیره. توی محله گرینویچ چون تراکم ساختمون ها زیاد بوده، پله ها نمیتونستن خیلی در طول ساختمون حرکت کنن و این قضیه باعث میشد که بخوان مثلا عرض خیلی کمتری برای پله در نظر بگیرن که مساحت زیادی رو ازشون نگیره. البته حواسمون باشه ما داریم راجع به پله های ساختمانی مسکونی صحبت میکنیم، وگرنه یه سری پلکان های خوب شهری هم هستن مثل موزه متروپولیتن تا کتابخانه عمومی و تالار فدرال که این پله ها توی فضای بیرونی هستن، خیلی شکوه زیادی دارن و خیلی روشون کار شده. نوع پله هایی که توی ساختمان آنابلی، یعنی همین ساختمانی که داریم راجع به صحبت میکنیم، وجود داره تک بازویی و مستقیمه، یعنی بدون اینکه خیلی پاگرد مفصلی بخواد داشته باشه مستقیم میره تا بتونه یک طبقه رو به طبقه دیگه وصل کنه تا جایی که دیگه عمق ساختمون اجازه نده و ما مجبور به یه ایجاد چرخش توی ساختمون بشیم. توی این زمینه ما یه مقدار خودمون رو باید بذاریم جای کسی که داره از اون پله ها بالا میره و ببینیم چه حسی موقع بالا رفتن از اون پله داریم. البته اینا یه ذرهشون برمیگرده به ویژگی‌های شخصیتی هر فردی که وجود داره، ولی نویسنده درباره این یه چند تا مثال میزنه از پله‌های مختلفی که توی بناهای معروف وجود دارن. مثلا یکی از پله‌های تک بازویی که خیلی خوب کار شده و میتونیم راجع بهش صحبت کنیم، پله‌های خانه بیکر ساخته آلوار آلتو. پله‌ها تک بازویی ان، یعنی مستقیمن و پاگرد خیلی خاصی براشون تعریف نشده. اما چیزی که منحصر به فردش میکنه نسبت به بقیه پله های تک بازویی اینه که ما توی سطح پایین‌تر که قرار داریم عرض پله بیشتره و هر چقدر که ما به سمت بالاتر میریم این عرض پله کمتر میشه. هر چقدر ما میریم طبقات بالاتر فضا خصوصی تر میشه و افراد کمتری به اون سطح میرسن. ولی به طور کلی یه نکته‌ای که حائز اهمیته اینه که پله های ما یک تابعی هستن از تراکم و مساحت ساختمونمون و در یه اسکیل بزرگتری به محلمون هم ربط داره. به خاطر همین میتونیم یه گریز ریزی بزنیم به نقشه معروف شطرنجی منهتن. این نقشه ها چجوری شکل میگرفتن؟ یه سری بلوک های 200 در 600 فوتی یا 800 فوتی کنار همدیگه قرار میگرفتن و هر کدوم از این بلوک ها یه بخشی از اون نقشه شطرنجی ما رو تشکیل میداد و بعدش که جلوتر میرفتیم دوباره همین بخشا به بخشای کوچیک‌تر و بلوک‌های کوچیک‌تر تبدیل میشدن و یک مسیری بینشون به وجود میومد برای پیوند دادن این بلوک‌ها به هم دیگه. توی خوانش نقشه‌های شطرنجی منهتن هم ما میتونیم از همین روند استفاده کنیم. یعنی شما هر جای منهتن که وایساده باشی و خوانش نقشه رو بلد باشی دیگه خیلی اهمیتی نداره که شماره خیابونا چی هست و میتونی مسیر خودت رو پیدا کنی. حالا این نقشه شطرنجی یه سری مزایا داشته، یه سری معایب. مزایاش این بوده که شما میتونستی راحت‌تر تقسیم بندی کنی، یه دسته‌بندی و محدوده‌ای داشته باشی واسه بلوک هایی که میخوای حالا یه قدرتی روشون اعمال کنی یا یه تغییراتی توی بافت شهری ایجاد کنی و این باعث میشه که شما کاملا و به طور خیلی منظم بدونی که چه تغییراتی رو کجا میخوای اعمال کنی و خیلی هم با بلوک های کناریت کاری نداری. ولی مشکل این فضاها چیه؟ شما وقتی که چند تا بلوک رو کنار هم دیگه میذاری یه ارتباط خطی بین نماهای ساختمون ها به وجود میاد و وقتی که این خونه ها تک طبقه باشن یا دو طبقه باشن باعث میشه که با توجه به اون عرض خیابونی که ثابت هست و وجود داره شما بتونی نورگیری رو انجام بدی. ولی وقتی که همه اینا به آپارتمان های چند طبقه تبدیل میشن، مثلا 5 طبقه 6 طبقه، چون عرض خیابونمون توی اون نقشه شطرنجی ثابته و تغییر پیدا نمیکنه، نوری که شما میگیری کمتره و به خاطر همین هم یه سری مسائل بهداشتی و نورگیری رو
چیزایی از این دست به وجود میاد که جز معضلات همچین چیدمان‌هایی هست. حالا ما چند تا قانون داریم توی نیویورک. یه سری قانون خانه‌های استیجاریه، یه قانون قدیمه و یه قانون جدیده. قانون خونه‌های استیجاری اینطوری بوده که چند نفر، یعنی چند تا خانواده توی یه ساختمون زندگی می‌کردن و احتمالاً هم سرویس بهداشتی یا کلا فضاهای بهداشتی که برای هر کدومشون وجود داشته خیلی کم بوده به نسبتی که بعد به تعداد هر نفر سرانه در نظر گرفته بشه. توی سال 1901 قانون‌های قدیم اومدن جاشون رو دادن به قانون‌های استیجاری. چه جوری شده؟ امنیت و بهداشت و رعایت مثلا حریم شخصی و اینا بیشتر توجه شد و هر واحد رو ملزوم کردن که حداقل یه پنجره داشته باشه. اما قانون جدید یه ذره از این بهتره، یعنی انگار که همون ویژگی ها رو برای واحد ها در نظر می گرفتن و به طور کلی بلوک ها، ولی توی قانون جدید این قضیه به وجود اومد که ما جدای از این که داریم به هر واحد بها میدیم و توجه میکنیم توی طراحی بهش، به ارتباطش با فضای عمومی هم توجه کنیم. مثلا قرار دادن 2 تا راه پله که یکیش پله فراره و یکیش هم حالا میتونه پله ورودی باشه، ولی مردم بتونن موقع اضطرار از جفت اینجاها خروج پیدا کنن از ساختمون. یه مورد دیگه که توی پله ها لازمه که ما بدونیم توی شهر نیویورک و بخش منهتن و بخش گرینویچ ویلج اینه که آپارتمان ها از یه سری بالکن های خیلی کوچیکی تشکیل شده بودن و واسه این که ما بتونیم پله فرار و اضطراریمون رو قرار بدیم می اومدیم پشت ساختمون اینا رو میذاشتیم و اینطوری بوده که بین بالکن های کوچیک یه سری پله که نمیشه گفت، پله هایی هن که خیلی شیبشون زیاده قرار داده شده تا مردم بتونن از اونجا فرار کنن. تو ادامه نقشه شطرنج شهرها بهتره که 2 تا موضوع بررسی کنیم. یکی گسترش افقی شهرها و یکی گسترش عمودی شهرها. گسترش افقی اینطوریه که ما از مترو یا خودروها یا جاده ها استفاده میکنیم واسه اینکه بتونیم شهرمون رو گسترش بدیم و بلوک هایی که در واقع میسازیم به عنوان فضاهای مسکونی در کنار این فضاها قرار میگیرن. گسترش عمودی شهرها هم اینطوریه که ما از المان‌هایی مثل پله یا آسانسور یا چیزهای از این دست میتونیم خودمون رو بین سطوح عمودی جابجا کنیم. حالا تا قبل از قرن 19 هم خونه ها چند کاربره بود یا مولتی تاسک بودن. یعنی چی؟ یعنی شما مثلا اگه توی خونه زندگی میکردی طبقه زیر خودت هم میتونستی مثلا یه کارگاه بذاری، کاراتو اونجا انجام بدی و به فروش برسونی. ولی هر چقدر که میایم جلوتر این برون سپاری مشاغل و فعالیت ها بیشتر میشه و انگار که ما شهرمون رو در راستای افقی داریم گسترش میدیم. با گسترش دادن شهر توی راستای افقی ما احتیاج پیدا میکنیم به اینکه ببینیم اصلا تا چه حد این حد گسترش دادن چقدر هست و میرسیم به یه موضوعی با عنوان دایره پیاده روی. دایره پیاده روی یعنی چی؟ یعنی شما از اینجایی که وایسادی تا چند دقیقه، تا چند کیلومتر، تا چند تا بلوک بعد بری جلوتر تا بتونی به یه نیاز اصلیت برسی، مثلا داروخونه، مثلا مدرسه، فضای کار. توی فرهنگ پیاده روی آمریکا معمولا هر 10 دقیقه که شما حرکت کنی میتونی یکی از نیازهای اصلی تو برآورده کنی. میزان بلوک رو اگه به عنوان شعاع یه دایره در نظر بگیریم، مقیاس یه محله‌ای که میتونه نیازهای ما رو برآورده کنه دستمون میاد. حدود 10 تا 15 تا بلوک. یه نکته‌ای که باید بهش توجه کنیم اینه که ما چه امکاناتی به ساکنینمون میدیم. آیا اصلا نیاز به اون امکانات دارن یا نه؟ سورکی مثلا میگه که شما فرض کنین یه ساختمونی رو میخواین برای کسی طراحی کنین که تمام اعضای خانواده‌اش سالمن و محدودیت حرکتی ندارن. آیا شما اون ساختمون رو بدون در نظر گرفتن المان‌های کمکی برای محدودیت‌های حرکتی طراحی می‌کنی یا نه میگی که اگه فرضاً یکی بخواد بیاد اینجا که بهشون نیاز پیدا کنه اونو باید حتما بذاری توی ساختمونه؟ این قضیه چیه به ما نشون میده؟ این که برابری همیشه به معنی یک دستی و هم نواختی نیست. اگه یادتون باشه من و ارشیا داشتیم توی اپیزود زن و معماری صحبت می‌کردیم و ارشیا گفتش که شما یه تیکه خیابون مثلا در نظر بگیرین و فرض کنین که خانوما 20% کمتر از آقایون به طور کلی از اون فضا رد میشن و ما میخوایم این فضا رو تجهیز کنیم طوری که هم برای خانوم‌ها هم برای آقایون یه فضای مناسب تری باشه. آیا میزان توجهی که ما توی طراحیمون میکنیم برای
خانم ها و برای آقایون اینجا باید برابر باشه که ما بتونیم به برابری برسیم، یا نه هر قشری رو با توجه به اون میزان استفاده‌ای که داره از فضا میکنه در نظر بگیریم. آخرین مطلبی که میخوام بهش اشاره کنم و حالا توی بخش قبلم گفتم در رابطه با همین گسترش‌های عمودی افقی، توی خونه هایی که جدیدتر شدن و ما به سمت شهرهای مدرن پیش رفتیم، ما دو نوع سطح داریم. یکی اون طبقاتی هستش که افراد دارن ازشون استفاده میکنن و یکی همون بامیه که ما داریم. حالا نویسنده یه سری پیشنهاد میده توی کتاب و میگه که ما میتونیم بیایم و اون سطح دوممون یعنی بام هامون رو یه طوری ازشون استفاده کنیم که بتونه در راستای کمک کردن به طبقات پایین‌تر واسه ما مفید باشه. مثلا یکی از ایده هاشون بام سبز بود. یه پیشنهاد دیگه هم که داده اینه که ما وقتی بناهای چند طبقه داریم بتونیم سطوح مختلفشون رو به همدیگه پیوند بدیم و در واقع با این کارمون چه اتفاقی میفته؟ ما چند تا سطح افقی داریم دیگه، یکی مترو، یکی خودرو، یکی خونه هایی هن که وجود دارن و سطح آخرمون هم هواپیماها و خطوط هوایی. با کاری که ما انجام میدیم، مثلا شما فرض کنید که یک ساختمان 10 طبقه داریم، یک ساختمان 20 طبقه و اگه بتونیم بین طبقه دهم ساختمان اول و طبقه دهم ساختمان دوم یه پلی بزنیم، این باعث میشه که ما یه مقدار از تراکم افرادی که دارن روی سطح زمین و هم سطح ماشین ها حرکت میکنن رو کم کنیم و بتونیم توی لول های مختلف اینو پخشش کنیم. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. اگه نظری یا پیشنهادی دارین حتما خوشحال میشم که بشنوم و اگه کتاب خوندین و موضوعی بوده که براتون جذاب بوده و جالب بوده، خوشحال میشم که بنویسین که بتونیم با هم دیگه راجع بهش صحبت کنیم.